ترامپ چطوری تصمیم میگیره؟ تصمیمای ترامپ رو چطوری باید فهمید؟ این آدمی رو که تصمیماش زندگی خیلی از آدم‌ها رو در سرتاسر دنیا روشون اثرای معنیداری میتونه بذاره، آدمی هم هست که خیلی سر و صدا داره کارش، یعنی هر روز با یک تصمیم بزرگی یک خبر مهمی تسخیر میکنه اخبار و رسانه ها رو و ذهن 10 میلیون نفر رو در اطراف دنیا. چطوری باید درکش کرد؟ چطوری باید تصمیماتش رو فهمید و بعداً چطوری شاید پیش بینی کرد؟ آدمی که از یه طرف خب همه چی براش شوه. Donald Trump. We have got a great show tonight. همیشه در حال اجرای برنامه سرگرم کننده تلویزیونیه و از اون طرف پر از غافلگیریه، یعنی واقعا هیچ جلسه‌ای رو، هیچ برنامه‌ای رو که توش داره میره نمیدونه مطمئن باشه که آخر این از توش یه بمب خبری مثلا در بیاد. You know, we're down to final strokes with Iran. It's an interesting time in the history of the world. We have a situation with Iran that something's going to happen very soon, very, very soon. You'll be talking about that pretty soon, I guess. برای همین آدما خیلی بیشتر دنبال میکنن. همه دوست دارن در سیاست تا یه حدی غیر قابل پیش بینی باشن، مشتشون کامل باز نباشه، اما این دیگه یه جوریه که بعضی اصلا صفر میگن اصلا سیستم فکری نداره، نظام تصمیم گیری نداره، که رندوم فکر میکنه، تصمیمش اصلا خیلی ربطی نداره به اینکه چی فکر میکنه. اصلا دنیایی که داره دنیای خیلی ساده‌ای توی ذهنشه و اصولاً درباره خیلی از موضوعایی که تصمیم میگیره نه اطلاعی داره نه نظر خاصی داره، تصمیماش از اطلاعات و تحلیل و نظری نمیاد، بر همینم آشفته است و بی مبنا به نظر میاد و اینا. اما همه اینو قبول ندارن. بعضیا میگن نه، اتفاقاً چون نیک بنگری پشت این ظاهر آشوب میتونی ببینی که این تصمیم ها ادامه یه سنت های فکری هستن یا در ادامه یه سنت های فکری هستن که در آمریکا بوده از قبل. رئیس جمهورهای دیگر آمریکا اینطوری فکر میکردن، مخصوصا در سیاست خارجی در قرنهای گذشته نگاه کنی، این که تو این 250 سال همه اینایی که تا رئیس جمهور آمریکا شدن، اینا رو ایده های کلیشون اگه بخوای مثلا بذاری توی دسته‌بندی بگی 3 تا 4 تا مکتب فکری دارن، میشه ترامپ رو هم توی اینا رد ایده هاش رو پیدا کرد، چون اینا واقعا 3-4 جور مختلف به دنیا نگاه میکردن، حالا از یک نظرگاهی. و سیاست‌های ترامپ هم الگوی مشابهش توی همینها هست. حالا اینا واقعا علوم دقیقه هم نیست که دیگه آزمایش رو تکرار کنی همون نتیجه رو بگیری یا مثلا فرایندا رو دقیق بتونی تعریف کنی، ولی انقدری که من میفهمم میتونن بشینن و تحلیل بکنن و یه چارچوبی که البته همیشه توش استثناء داره و جای خارج از چارچوب میزنه تعریف بکنن. و میگن که ترامپ هم سیاستاش از بعضی از سنت‌های قدیمی و ریشه‌دار سیاست آمریکا میاد. اینکه از توافق پاریس بره بیرون، از سازمان بهداشت جهانی بره بیرون، اینکه تعرفه ها رو باهاش بخواد اینطوری جنگ شروع بکنه یا تعرفه ها رو بالا ببره به عنوان ابزار اینطوری استفاده کنه، یا اصلا اینکه بگیم ما گرینلند رو می‌خوایم بگیریم، کانادا رو می‌خوایم بگیریم، اینا رو میشه توضیح داد بعضیاش. من این موضوع برام جالب شد، مخصوصا به خاطر اینکه منم مثل خیلی از شما مثلا اخبار رو دنبال می‌کنم دیگه، همیشه دنبال می‌کردم، یه دوره‌های بیشتر یه دوره‌های کمتر. دور اول ترامپ رو هم دنبال می‌کردم کمی، اوباما رو هم، قبلش رو هم، بعدش رو هم. با تو مشابه داشتم فکر میکردم که من قبلا که هیچی از تاریخ آمریکا واقعا نمیدونستم، تقریبا صفر بودم و همه اخبار رو دنبال میکردم، اصلا چی میفهمیدم از حرفایی که اینا میزدن و حرفایی که درباره سیاست ها اینا میزدن؟ من بدون رفرنس تاریخی چی میتونستم بفهمم اصلا؟ الان بالاخره یه مروری رو تاریخ آمریکا کردیم تو همین کانال با هم زمان شکلگیری و بنیانگذاران و اینا، همین طرف رئیس جمهورهای قرن 20، هم حالا یه خورده تاریخ دنیا، یه زمینه ای دارم. بعد گفتم حالا این زمینه چه کمکی به من کرد، چه کمکی میتونه من بکنه؟ دیدم خب یکیش اینه که وقتی میگن رفتارهای ترامپ شبیه یا تصمیمای ترامپ شبیه تصمیمای یه سری رئیس جمهورهای دیگه است، من میتونم این رفرنس های تاریخی رو بهتر بفهمم. وقتی یکی میگه که ترامپ اومده تو 100 روز اول اینطوری داره فرمان های اجرایی میده، داره یه منها میذاره پشت 100 روز اول روزولت، من میفهمم یعنی چی. میگه این همون نیو دیل فقط برعکسه. میگه مثلا این شبیه اونه، من میفهمم چی داره میگه. یا یکی وقتی میگه که ترامپ داره میره توی دتانت، داره میره تو دوره تنش زدایی با روسیه، شاید سیگنال دتانت داره به چین میده، من میفهمم داره به کجای کار نیکسون اشاره میکنه، چی داره میگه. یا اصلا کل این داستان که به بقیه دنیا چطوری نگاه میکنه. میگن رئیس جمهورهای آمریکا برای نگاه خیلی کلی دو گروهن. فرید زکریا میگفت رئیس جمهورهای آمریکا دو جور نگاه دارن به بقیه دنیا. یه سریاشون میگن ما که انقدر خوبیم شأنمون بالاتر از اینی که بریم خودمون رو قاطی کارهای بقیه دنیا بکنیم.
باید فقط به خودمون برسیم. یه سری دیگه‌شون میگن نه، ما که انقدر خوبیم بریم بقیه دنیا رو هم کمک کنیم بیان مثل ما بشن که اونا هم خوب باشن. متا اینکه این دنیایی که همینطوری هست و بریم همینطوری که هست باهاش انگیج بشیم و اینا، میگه برای ملتی که اینطوری ایدئولوژیکه و اعتقاد داره که بهتره و استثنایی و اینا یه خورده سختشه. من برام جالب شد دیدم مثلا توی تحلیلایی که میکنن این رفرنس ها هست و میشه رفت پیدا کرد که ترامپ شبیه کدومی که از این اشخاص، نه که ما بریم پیدا کنیم. این کارا رو کردن، تحلیل میکنن، میگن که ترامپ اینه، دکترین ترامپ چیه، آیا نزدیک اینه، کجاش نزدیکه که اینه، کجاش نزدیک اونه. گفتم ببینم که از این چیزایی که ما حرف زدیم نه واقعا میشه استفاده کرد که ما بفهمیم تصمیمای رئیس جمهور آمریکا رو، یه مقداری ریشه های تاریخشون رو، سیاست های ترامپ رو در بستر تاریخی ببینیم. این ویدیو نتیجه اون کاره و واقعا برای شما هم هست که یه مقدار کنجکاوی دارید این تاریخ آمریکا رو هم یه خورده حالا با ما دیدی یا ندیدی، با این ویدیو می‌بینی، شاید علاقه‌مند بشی که بری ببینی چند تا داستان از تأسیس آمریکا و گذشته آمریکا و رئیس جمهورای گذشته و اخیرترش و اینها. و این خلاصه برای ماهایی که فکر می‌کنیم که یک راه برای اینکه سر از کار امروز در بیاریم اینی که دیروز رو یک مقدار بهتری بفهمیم. چون بعضی از کسایی که تاریخ آمریکا رو بهتر از ما بلدن میگن علیرغم این ظاهر رندوم و شلختش، ایده های ترامپ ادامه سنت های در آمریکا که بعضیاشو میشه از رئیس جمهورای اول آمریکا پیدا کرد. مخصوصا 3 تا اسم خیلی زیاد میارن، 3 تا از آدمای مهم تاریخ آمریکا رو، 2 تا رئیس جمهور، یکی هم از پدران بنیانگذار که اتفاقا ما دربارش ویدیو هم ساختیم. میگن آمریکای ترامپ نشانه‌هایی از این 3 آمریکا رو در خودش داره. یه مقدار شبیه آمریکای جکسونیه، یه مقدار شبیه آمریکای همیلتونیه و یه مقدارم مبتنی بر دکترین مونروه. ما همیلتون رو یکم بیشتر میشناسیم، دربارش صحبت کردیم، اون که آخرش تو دوئل کشته شده بود. بریم اون 2 تای دیگر هم اول یه کوچولو خودشون رو بشناسیم، بعد ببینیم که ربط ترامپ و ایده هاش به این آدم ها چیه و از این داستان خلاصه چی گیر ما میاد برای فهمیدن دنیای امروز. اول جکسون. اندرو جکسون 7مین رئیس جمهور آمریکا بود، ولی از خیلی نظرها واقعا اولین بود در رئیس جمهورهای آمریکا. اولین کسی که اومد در سیاست آمریکا بازی رو به هم زد. یعنی چی؟ یعنی ضد آنتی استابلیشمنت بود، ضد سیستم بود. قهرمان جنگ بود، زخم خورده جنگ‌های استقلال بود، هم جسمی زخم خورده بود، هم روحی زخم‌های ماندگار خورده بود از انگلیس. سیاستمدار بی‌عصابی بود، خیلی اهل دوئل و اینا بود. شخصیت پوپولیستی بود، ملیگرا بود، اینایی که من نماینده مردم عادی هستم در برابر نخبگان و نهادهای رسمی رو قبول ندارم و واقعا هم اومد دولت رو از نفوذ یه سری طبقات بالا پاکسازی کرد. از اینایی که نباید آمریکا بره توی تعهدات بین‌المللی گیر بکنه. تشکیلات واشنگتن رو از هم پاشید. حالا واشنگتن که میگم نه واشنگتن امروز، واشنگتن اون موقع، اون رو اومد از هم پاشید. و یه جایی میبینیم که واقعا به نظر میرسه که ترامپ یک نگاه قهرمانی و الگویی و اینا بهش داره. عکسش براش گذاشته توی اتاق بیضی کاخ سفید، یعنی نبوده برگردونده اینجا، به خاطر اینکه جکسون هم آدمی بود که شباهتی به 6 رئیس جمهوری که قبلش بودن نداشت. حالا 4 تا اول که از پدران بنیانگذار بودن، بعدم بقیه همه بالاخره تحصیلات و دانش و اینا جزء یه رده بالای جامعه بودن. جکسون نبود، تحصیلاتی نداشت، دانش خاصی نداشت، در فقر به دنیا آمده بود، از یه خانواده اسکاتلندی مهاجری. حالا مهاجری که همه بالاخره خانواده‌هاشون مهاجر بودن، یعنی از اسکاتلند اومده بودن. پدر مادرش هم زود از دست داده بود، روی پای خودش وایسته و زندگی بسازه و این حرفا. و تجسم رویای آمریکایی، از گمنامی شد قهرمان جنگ و در نهایت هم شد 7مین رئیس جمهور آمریکا. زندگیشو که نگاه می‌کردی یه فراخوان واضحی بود برای آمریکاییایی که شما که در حاشیه هستین، شما که سیستم بهتون توجه نمیکنه، من حواسم به شما هست. میگن اولین رئیس جمهور پوپولیست آمریکا بود. یه بار نامزد شد، باخت، بعد 4 سال همش میگفتش که این سالم نبود و اینا. We did great in 2016. A lot of people don't know we did much better in 2020. We won. It was a rigged election. بعد مثلا آدمی نبود که همینطوری فقط سیاستمدار باشه. میگم به عنوان قهرمان جنگ، محبوب ملت آمده بود وسط که آره سیاسی ها همش اهل زد و بندن و دستای پشت پرده و اینا قدرت رو گرفتن دستشون. ما مردم صدامون به جایی نمیرسه و من صدای کسانی هستم که صدایی ندارن و بریم علیه این نخبگانی که روی قدرت چنبره زدن، ما بریم مثلا علیه اینا حرکتی بکنیم. پیام سیاسی خیلی قدرتمندی داشت میداد. اینکه آدم عادی در هر طبقه جایگاه چیزی باشه سزاوار اینه که یه صدای قدرتمندی در دولت داشته باشه. کی داره این حرفا رو میزنه؟ حواسمون باشه
داستان زمان فتحعلی شاه و محمد شاه قاجاره. اون موقع است که داره از جایگاه کسی که مسیر فقر به قدرت رو خودش طی کرده به عنوان قهرمان جنگ، از سیستم سیاسی انتقاد میکنه در آمریکای جوان، آمریکایی که 80 سالش هم نشده، آمریکایی با این وسعت. تازه آمریکایی که توی قانون انتخابات داره تغییر میکنه که توی ایالت‌های جدیدتر، ایالت‌های غربی‌تر، مردای سفید پوستی که از 21 سال بیشترن حتی اگه زمین نداشته باشن هم بتونن رأی بدن. دموکراسیشون داره خورده گسترده میشه در این حده دیگه. مرد غیر سفید که هیچی زنگ اصلا. و اینطوری بعضی از این ایالت‌ها دارن مهاجرای جدیدم میگیرن و جمعیتی هم پیدا میکنن. حالا تو اینجا تو این آمریکا ایشون این قهرمان نبرد نیو اورلئان میاد میشه رئیس جمهور از این جایگاهی که واقعا شبیه جایگاه طبقه اجتماعی رئیس جمهور قبلی خودش نیست و صحبت از این میکنه صدای مردمم و اینا مطبوعات رو دستشون گرفتن، همه چی رو کنترل میکنن، ما مردم جایگاهمون مشخص نیست در سیاست آمریکا. و با همین حرفا طرفداراش رو به خط میکنه و در حزب جفرسونی ها جمهوری خواهای اون موقع یک انشعابی درست میشه. اول اسمشون میذارن مردان آدامز و مردان جکسون و اینا، بعد طرفدار جکسون میشن حزب دموکرات. البته بعداً تغییر میکنه کامل، منتها اون موقع رو اسم این آدم درست میشه. یعنی چی؟ یعنی بزرگترین میراث جکسون احتمالاً همون حزب دموکرات اولی است. سیاست‌های این آدم شده سیاست‌های حزب دموکرات. اون آدمایی که به این رأی دادن شدن طرفدارای حزب دموکرات اصطلاحاً در آمریکا. رقیبش توی انتخابات آدامز بود، جان کوینزی آدامز، پسر اون آدامز پدر بنیانگذار. رقیبش اون بود و میگفت شعار انتخاباتیش این بود که اگه بخواید به یکی رأی بدید که بجنگه براتون، به جکسون رأی بدید. به یکی بخواید رأی بدید که بنویسه، به هم آدامز رأی بدید بهتره. و با این شعار معلومه که دنبال رأی کیاس و از چه شکافی داره استفاده میکنه. واقعا هم آدم اهل مبارزه بود. حالا جنگ به کنار، ایشون تنها رئیس جمهور آمریکاست که آدم کشته. یعنی ما میدونیم که آدم کشته، بقیه‌شون هم ممکنه کشته باشن، ولی این دیگه میدونیم که در شرایط غیر جنگی یه نفری رو کشته در دوئل سر اینکه یارو چیزی درباره زنش گفته بود و پای شرافت و اینا وسط بود و گفته من دیگه سر شرافتم باشه کوتاه نمیتونم بیام. 23-4 سال قبل از اینکه رئیس جمهور بشه و دوئل کردن و کشت. این شرافت هم براش مثلا یکی از اصول مهم جکسونی بود. توی سیاست هم همینطور بود. با همین شعار هم رئیس جمهور شد. نماد روحیه آمریکایی متکی به خود بودن و شجاعت و استقلال و شرافت و دیدش درباره آمریکا هم همینه. آمریکایی جکسونی هم میگن یه جایی که توش مردم معمولی، یعنی نه نخبگان، ordinary people، آدمای عادی، اینا هن که مرکز قدرت هستن. آدمایی که احساس میکنن وضع موجود براشون داره کار نمیکنه، جواب نمیده براشون. میبینید دیگه شباهتاشو، من دارم همینا رو میگم، یه خورده شباهتاشو به یه چیزایی از ترامپ میبینیم، دی زنگ آشنایی داره. سیاست آمریکا رو میگن دموکراتیک کرد، یعنی اصلا مسیر نامزد ریاست جمهوری رو عوض کرد. اینطوری شد که سیاست درست همون سیاستیه که اکثریت میخوان. حالا اگر که اکثریت یه چیزی رو میخواستن که رئیس جمهور نمیخواست یا چیزی رو نمیخواستن که رئیس جمهور میخواست، مأموریت خودش رو این میذاشت که بره اون اکثریتی رو که میخواد و لازم داره بسازه، چون مشروعیت از اکثریت داشتن سیاست میامد. و این معلومه پشتش چیه دیگه. پشتش اینه که تو برای اینکه موفق بشی باید ارتباطت با مردم خوب باشه. این اولین رئیس جمهوری که گفت من اومدم با آدمای خودم میخوام بیام توی دولت، قبلی‌ها برن. یعنی از حالا دیگه حزبی که برنده میشه حق داره پستای دولتی رو بده به حامیان خودش، به وفاداران خودش. یه سری مشاورای همفکرش رو جمع کرد از خارج از سیستم بوروکراسی دور خودش برای مشورت. اینم باز کار تازه‌ای بود. یه سری هم به قولی که بعداً میگه اتوبوسی مثلا آورد و پستا رو تقسیم کرد و اینا. گفتش که انتخابات شده، سیاست جدید اومده، ما آدمای جدید داریم میایم. و اینا کارهای تازه بود، رویکرد انقلابی بود نسبت به شیوه حکمرانی که قبلا وجود داشت. ولی این چیزی که اون موقع انقلابی بود بعدن شد واقعا پایه و اساس یک نوع جدیدی از دموکراسی در آمریکا، ضد نخبه گرایی و هسته مرکزیش هم پوپولیسم. حالا پوپولیسم فقط اون آدمای سفید پوست، مرد سفید بالای 21 سال چی تمرکز و توجه روی اینها باشه، به جای اینکه روی مثلا نخبه های سیاسی و متخصصا و خواسته ها و اولویت های اونا باشه. تاثیر این نگاه روی سیاستش چی بود؟ اونجایی بود که مثلا وقتی بهش گفتن بیا مدت این بانک آمریکا رو، بانک ملی آمریکا رو تمدید کنی دوره دیگه، اینو وتو کرد، گفت نمیکنم. گفت این بانک ملی ابزار نخبگان ثروتمنده، انحصار درست کرده برای ثروتمندا و اینا، این اصلا کنسله.
کنسلش کرد. کلا میگن رکورددار بین رئیس جمهور آمریکا در استفاده از این حق وتو یا امتیاز وتو. کنگره رو به حاشیه راند از این نظر. و البته ربطی به این ویدیو نداره، ولی اینم باید دربارش بگیم وقتی ازش صحبت میکنیم. این رئیس جمهوریه که برخورد با بومیان آمریکا یا جنگ با بومیان آمریکا زمان ایشون خیلی شدت گرفت. اولویتش امنیت و رفاه شهروندان آمریکایی بود. اول آمریکا، باز دوباره ببین اون موقع حالا این در مقابل بومیان بود. اولویت با اروپایی تبارها بود در مقابل بومی ها، در حالی که اروپایی تبارها خودشون مهاجر بودن ولی میخواستن آمریکایی رو که درست کرده بودن توسعه بدن و براشون این قبایل بومی مانعی بودن و اینو یه ریسکی هم میدیدن که اگر ما یه جنگ خارجی چیزی وارد بشیم اینا ممکنه برن متحد اونا بشن، که اینم تجربه‌ای بود که نشون داده بود که ممکنه که اتفاق بیفته. کلا هم فکر میکردن که این بومی‌ها اصلا کی هستن، اینا سطحشون پایین‌تره، اینا باید فرهنگشون رو درست کنن، باید بیان فرهنگشون مثل ما بکنن، حقوق و حق حاکمیت و اینا خیلی برای اینا قائل نبودن. حالا فارغ از واقعا ریشه هاش و ایده هاش و نیتشون و اینها و حتی روششون، نتیجه کار فاجعه بود دیگه. نتیجه این سیاست ها فاجعه انسانی بود با کلی کشته و رنج و فلاکت. و اون سریال عصر وحشت در اوکلاهوما چنل بی رو اگر که شنیده باشین یه خورده اونجا داستانش رو گفتیم. این آقای جکسون قانونی گذاشت برای حذف بومیان که خیلی شدید بود و مسیر رو برد اون طرفی که نهایتا اینا بومیا رو هل دادن، از اون جاهایی که بودن راندن به سمت بیابونا و جمع کردن تو یه جایی. تو این مسیری که میرفتن، راهپیمایی که معروف شد به مسیر اشکالود، میگن از هر 4 تا بومی که راه افتادن از جورجیا برن پایین یکیشون تو راه مرد، به مقصد نرسید، 3 تاشون رسیدن. و تو همین نمونه رفتارش با بومیان میشه دید اولویتش چیه؟ اولویتش توسعه آمریکاست، برتری فرهنگ آمریکایی. 8 سال رئیس جمهوره و با همین دیدها، با همین سیاست‌ها میبره آمریکا رو پیش میبره. همون دوره ایشون هم مثلا اولین بار آمریکایی‌ها میان ایران، البته برای کار سیاسی اینا نمیان ولی به عنوان میسیونر مذهبی و از طرف کلیسای پروتستان. میدونیم یک گروهی از کسایی هم که آمریکا رو بنیان گذاشتن پاک دینان، پیوریتن ها بودن، پروتستان ها بودن. اینا اصلا انگیزه های دینی و مذهبی داشتن و با همین انگیزه ها پا میشدن میرفتن مسافرت این ور اون ور دنیا برای تبلیغ. حالا ایران هم آمده بودن. این داستان خودش. حالا ربط این آدم 200 سال پیش به دونالد ترامپ چیه؟ ربطش اینه که همون جایی که گفتم سیاست خارجی آمریکا میگن 4 تا سبک هست، 4 تا چارچوب هست. تو این 2 قرن و نیم گذشته ما گفتم سیاست‌های جکسونی داشتیم، همیلتونی داریم، جفرسونی داریم، ویلسونی داریم. سیاست‌های رئیس جمهورای سابق آمریکا رو میشه در این 4 تا سبک بزرگ، در این 4 تا قالب دنبال کرد و دید، هر کدومو تا حدی. ترامپ رو میگن اگر خیلی بخوای ریشه ای پیدا بکنی برای سیاست خارجیش باید جکسونی و همیلتونی ببینی. بایدن بیشتر ویلسونی بود، آمریکای ویلسونی، آمریکایی که وودرو ویلسون میخواست بعد از جنگ جهانی اول بسازه ولی حالا اون موقع نتونست به خاطر مخالفت سنا. بعد از جنگ جهانی دوم خیلی دنبال شد، میخواد ارزش‌های خودش رو صادر کنه به جهان، خیلی جهانی گراست در مقابل ملی گرا، خیلی دنبالی که نهادهای بین‌المللی درست کنیم، بریم تو نهادهای بین‌المللی باشیم، بریم اون سر دنیا بگیم ما اومدیم مثلا حاکمیت قانون ترویج بکنیم، دموکراسی گسترش بدیم، حقوق بشر. اینا رویای یک نظم سیاسی جهانی داره، ارزش‌های آمریکایی رو بیاد به کل دنیا صادر کنه، نه فقط چون حقشه بلکه اصلا چون وظیفشه. اینو وودرو ویلسون که از بزرگترین چهره‌هایی بود که اینطوری کار میکرد، اسم خودش هم مونده روی این سیاست. هر جا سیاست خارجی آمریکا صحبت از دموکراسی میکنه و حاکمیت قانون در کشورهای دیگه و همکاری‌های بین‌المللی و اینا، میشه همین الگو. سازمان ملل و طرح مارشال و اصل 4 ترومن و اینا در الگوی سیاست خارجی ویلسونی مطرح میشن. آمریکای کلینتون میاد در بالکان دخالت میکنه با رویکرد ویلسونیه. حتی حمله به افغانستان و عراق رو هم یه وقتایی میبینی با همین داستان‌های ترویج دموکراسی و اینا توضیح میدن. نه همیشه ولی یه وقتایی میکنن این کارو. ویلسونی مشخصه هیچ ربطی به ترامپ نداره. برای همین آمریکای ترامپ رو می‌خوایم ببینیم، به ویلسون کاری نداریم. به جفرسون هم خیلی کاری نداریم. به آمریکای جفرسونی ملی‌گرا هست ولی متحد به آزادیه. دنبال صادرات ارزش‌های انقلاب آمریکا نیست یا ارزش‌های آمریکایی نیست، دنبالی نیست که آزادی ببره برای کشورهای دیگه. خیلی در چارچوب مرزهای آمریکا می‌بینه همه چیز رو. دموکراسی رو میگه که دموکراسی ما یه گیاه شکننده‌ایه، باید مراقبش باشیم، مواظبش باشیم. این حرفا. حتی دولت مرکزی قوی رو هم میگه که این ممکنه که بزرگترین دشمن آزادی بشه. حالا
اگر ما داریمش دیگه این یه شریه که داشتنش ضروریه و اینا، وگرنه بیشتر در اساس طرفدار اینه که قدرت تا جایی که میشه دست ایالت‌ها و دولت‌های محلی و اینا باشه، در مسائل خارجی هم کنگره قدرت زیادی داشته باشه. یعنی کلاً ما اینطوری باشیم که خیلی دخالت نکنیم، منافع آمریکا رو محدود تعریف بکنیم. خیلی دیگه اگه لازم شد مثلا کاری بکنیم بریم تحریم کنیم، جنگ و اینا نریم بکنیم. این هم باز چیزی نیست که خیلی وقتی درباره ترامپ صحبت میکنن جفرسون رو ارجاع بهش بدن. درباره ترامپ بیشتر به کدوما میگن؟ جکسون رو میگن برای فهمیدن تصمیماش و پیش بینیاش جکسون رو باید یه مقدار بهتر بشناسی، آمریکای جکسونی رو و آمریکای همیلتونی رو. حالا آمریکای جکسونی یعنی چی؟ آمریکای جکسونی آمریکای بدبینیه، به نخبه ها بدبینه. همونی بود که گفتم هنوز استبلیشمنت آمریکا درست نشده، درست حسابی این آنتی استبلیشمنته. به نخبه ها بدبینه، به پیمان نامه ها و قول و قرارها بدبینه، به کشورهای دیگه بدبینه، پوپولیست با گرایشات شدید ناسیونالیستی. فوکویاما به اینا میگه ناسیونالیست های آمریکایی، بی اعتماد به چند جانبه گرایی، تنگ نظرانه، میگه اینا دنبال منافع آمریکا هستن. شکل افراطیشون خیلی انزواگرا و بومیگرایی و ایناست و اصولاً جکسونی ها سیاستمدارایی هستند که راه حل های ساده پیشنهاد میدن برای مشکلات پیچیده. این ارزش گذاری نیست، این توضیح سیستم فکری و سیستم کامیونیکیت کردن و ارتباطشون با مردم هم هست. برای همین میگن که سخت میشه سیاستمدار جکسونی رو ببریش به سمت جوابایی که کارآمد هستن ولی حالا مقدار پیچیده ترن، بیشتر میچسبه به پاسخهای ساده جذاب. یعنی چی مثلا؟ یعنی در ایران که بحران گروگانگیری پیش اومده بود و اشغال سفارت آمریکا اینا، خب این برای آمریکایی‌ها بحران بود دیگه. میگن اونجا کسایی که جکسونی فکر میکردن میگفتن که خب کارتر بره تهران رو بمباران کنه دیگه، چرا نمیره بمباران کنه؟ یا مثلا در جنگ ویتنام یا بعداً در جنگ اول خلیج فارس، اینا اولش موافق نبودن که آمریکا بره در جنگ، ولی وقتی که موافق شدن دیگه راضی نبودن که آمریکا بیاد بیرون بدون اینکه پیروزی کامل قاطع به دست آورده باشه. راضی نبودن آمریکا زودتر از اون بیاد بیرون. چون شرافت براشون خط قرمزه، غیرت آمریکایی. همونطور که برای جکسون بود و گفتم حاضر شد براش بره دوئل کنه، آدم بکشه. اگر احساس کنه اون احترام لازم رو بهش نذاشتی میتونه تفنگ بگیره دستش، برای دفاع از شرفش آماده است و تا پای جان به جنگه و جنگ براشون مثل کلید. واقعا دو تا حالت داره، خاموش روشن. میگن جنگ محدود متناقض نماست. جنگ اگه میکنید با تمام نیرو و سریع باید جنگ بکنید. جنگای دنباله‌دار و جنگای محدود و اینها رو واقعا نیستن. حتی مثلا تمثیلی که میخوان تعریف کنن میگن یه آدم شرافتمند، یه شخصیتی رو اینطوری تصور کنید، آدم با شرفی که برای دو چیز، پرچمش و خانوادهش، حاضر بمیره. این میشه شبیه این آمریکا. ملت براشون در امتداد خانواده است و آمریکا رو یه ملت میبینن که فرهنگ داره، پیشینه تاریخی مشترکی داره. میگن که مثلا یعنی چی آمریکا یه ایده است؟ نه ما هم یه ملتی هستیم مثل فرانسه با ریشه تاریخی مشترک، با وطن پرستی که اونم شبیه عشق به خانواده است. انتقادام بهش از همین جهاست دیگه. مثلا میگن که اینا روی ایده ها نایستادن. میگن آمریکای جکسونی یا تحلیلگرایی که جکسونی فکر میکنن، اونایی که ایده های جکسون رو قبول دارن، روی یک سری از باورها و احساسات و اینا هن بیشتر تا روی ایده ها باشن. ایده یعنی چی؟ یعنی مثلا نظم سیاسی جهانی، ایده ویلسونی، ایده گسترش دموکراسی و آزادی، ایده جفرسونی، یا ایده اقتصاد جهانی یک پارچه، ایده تجارت جهانی که همیلتونیه. ولی میگن آمریکای جکسونی چون این ایده ها رو نداره، هدفش هم واقعا نه تجارت، نه صنعت، نه ارزش‌های اخلاقی، نه آزادی، هدفش در سیاست خارجی و داخلی امنیت فیزیکیه و رفاه اقتصادی مردم آمریکا، شهروندان آمریکا. خیلی نگران این نیست که مثلا به ظرافت‌های حقوق بین‌الملل پشت کرده باشه. هیچ آرزو مثل محافظه‌کاران نیستن که بخوان پروژه لیبرال رو فراتر از آمریکا ببرن، گسترش بدن. جهتگیری سیاست خارجیشون هم درونیه، باز به سمت داخله. منتها گفتم اگر احساس تحریک بشه، تهدید بکنه، پای شرافت مثلا وسط بیاد، از نیروی نظامی ممکنه که یک جانبه و
با فرض اینکه بتونن قاطع عمل کنن استفاده هم بکنن. سر جنگ عراق هم اینا طرفدار شدن، نه برای اینکه بریم دموکراسی رو ترویج بکنیم و حرفا، این ایده ها نبود که اینا رو آورد توی جنگ. سیاستمداران جکسونی، طرفداران ایده های جکسونی آمدن برای اینکه فکر کردن که این در مقابل تروریسم هسته‌ای داریم می‌جنگیم، در مقابل سلاح‌های کشتار جمعی که میگفتن صدام داره، در مقابل اون بود. با این دید طرفدار حمله به عراق شدن. یا در تجارت اینا طرفدار اینن که مؤسسات و اتحادیه بین‌المللی و این پیمان‌های بین‌المللی و اینا ممکنه که به نفع ما نباشه، به نفع منافع آمریکا نباشه. ما باید حمایت کنیم از منافع آمریکا. این ناسیونالیسم امریکا فرست، اول آمریکا، این دیگه خیلی واضحه دیگه توی سیاست‌های ترامپ، از ایده‌های جکسونی میاد. From this day forward, it's going to be only America first. America first. حالا البته اینایی که من میگم سیاست‌های جکسونی و تصاویری که میدم از آمریکای جکسونی، جفرسونی، ویلسونی، اینا تا یه حدی کاریکاتوریه، یعنی خیلی ساده سازی شده است. واقعیت ماجرا پیچیده‌تر از این تقسیم بندی هاست. نمیشه هم یه رئیس جمهوری رو پیدا کرد یا اصلا یک آمریکایی رو پیدا کرد گفت این دقیقاً کاملا منطبق بر یکی از این هاست. اینطوری نیست. اینا گروه خونی نیستن که مثلا برچسبش رو یکی بزنی و تکلیف مشخص بشه. واقعیت همیشه پیچیده تر از این توضیحی که ماها در میاریم برای سر در آوردن ازش. ما هر چارچوبی برای فهم و صورت بندی واقعیت درست میکنیم، نهایتا داریم ساده سازیش میکنیم که توش داریم صرف نظر میکنیم از خیلی از تفاوت‌ها و تضادهای ظریف. ولی باز با همه اینا از همین توضیحات کلی میشه فهمید که وقتی میگن ترامپ سیاست‌های جکسونی رو دنبال میکنه چی دارن میگن. ولی فقط جکسون رو نمیگن، میگن آمریکای ترامپ جکسونی همیلتونیه. اقتصاد همیلتونی چیه؟ این جنگ تعرفه ها و حمایتگرایی ترامپ و اینا یه جای دیگری رو که میاره وسط، تصمیم‌هاش رو کمک میکنه بهتر بفهمیم. همیلتون یه خورده میشناسیم از این ویدیو دیگه. اولین وزیر خزانه‌داری آمریکا و پدر وال استریت و مؤسس اولین بانک ملی آمریکا و مدل نگاهش هم قبلا گفتیم که آمریکا رو صنعتی میخواست و الگوش هم بریتانیا بود و اصل و پایه رو روی تجارت میدید و تقویت اقتصاد. همیلتونیا هم اونایی که در سیاست طرفدار دولت ملی قوی، اینترونشنیست هستن، پروتکشنیست هستن، طرفدار مداخله‌گری و حمایت اقتصادی و هدفشون هم اینه که قدرت و نفوذ جهانی آمریکا حفظ بشه. روی این قدرت ملی و توسعه اقتصادی و وحدت سیاسی و اینها تاکید میکنن. حمایتگری که گفتم یعنی که براشون مهمه که دولت از حقوق بازرگان و سرمایه‌گذار آمریکایی حمایت بکنه. مداخله‌گری یعنی اینکه بیاد دخالت کنه، بیاد تعرفه بذاره، سهمیه بندی بذاره، موانع تجاری بذاره، مشوق بذاره، اینطوری حمایت بکنه. این حمایتگری وصل میکنه همیلتونیا رو به ناسیونالیسم اقتصادی. اولویت چیه؟ حفظ منافع اقتصادی آمریکا. و البته اینم باز مثلا صفر نیست. از زمان همیلتون بعد از جنگ جهانی دوم همیلتونی‌ها، یعنی اونایی که تو چارچوب همیلتونی بودن، تغییر طرز فکر دادن، رفتن سمت تجارت آزاد. حالا الان که نگاه میکنیم ما با دید پس‌نگر تاریخی، انگار اول اجازه دادن صنعت خصوصی در داخل پشت دیوارهایی از تعرفه‌های دولتی پا بگیره، بعد وقتی که کارایی و کیفیت محصولات داخلی بهتر شد، بازار اشباع شد، درها رو به دنیا باز کردن. اون موقع همیلتونیا موافق تجارت آزاد شدن که بتونن برن در بازار خارجی بفروشن و اقتصاد رو نجات بدن. ترامپ کجاش شبیه همیلتونه؟ اونجاییش که طرفدار سیاست‌های حمایتگرایانه اقتصادی، یعنی هنوز به دنیای اون قبلش بیشتر نگاه میکنه. از پیمان‌های تجاری میخواد بیاد بیرون، قبول نداره. What is this one? Withdrawing from the World Health Organization, sir? Ooh, that's a big one. یا تعرفه هایی که داره برای واردات میذاره، برای با کشورهای مختلف تعرفه ها رو میبره بالا. این داره یه نظم مهمی رو توی دنیا به هم میزنه. برای سالهاست که این رو پذیرفتن دنیای غرب، بخش بزرگیش غرب جغرافیایی، منظورم نیست غرب سیاسی، که تقریبا با هم بدون عوارض، با عوارض خیلی پایین 3% مثلا فکر میکنن اینا معامله بکنن، تجارت بکنن. بر اساس این یه اقتصادی شکل گرفته. و اینکه شما به تعرفه رو یه جاش بالا ببری، فقط بالا بردن تعرفه نیست، نباید اینطوری بهش نگاه کنی. تو داری با اون نظم کلی رو زیر سوال میبری. اون سیستم رو میگید که من نمیپسندم دیگه. ما این سیستم رو به هزار دلیل نمیپسندیم. سیستم دیگری میخوایم داشته باشیم. انگار که تصمیم‌های اقتصادی ترامپ درباره تقویت توان اقتصادی آمریکا، کم کردن مالیات، مقررات زدایی، اینا
یه همسویی داره با آرمان‌های همیلتونی برای رشد اقتصادی. همیلتونی نسخه ترامپ البته متفاوته از تفاسیر سنتی که از همیلتون هست. نگاهش یک جانبه است به توافقات، وارد معامله میشه، یعنی انزواگرا نیست، منتها اینقدر به دنبال حد اکثر کردن سوده که ممکنه این معامله اول و آخر بشه. من یک کسی دیگه رو میشنیدم تعریف میکرد، یه تحلیلگری میگفتش که خیلی از کسایی که در املاک و اینا با ترامپ کار کردن، اینا فقط یه بار باهاش کار کردن و دیگه حاضر نبودن برگردن معامله بکنن. و این رو تو میتونی مثلا برای وقتی یه بیزنسی رو داری اداره میکنی یا مدت کوتاهی بخوای یه کشوری رو اداره بکنی، میتونی اینطوری از اعتبار مصرف کنی، ولی این اعتباری برات نمیسازه توی بازار. و خب اگه به این فکر کنی که بعدها هم میخوان آدما بیان و از این اعتبار استفاده بکنن و نقش بازی بکنن توی دنیا، کار اونا بسیار بسیار سخت خواهد شد، به خاطر اینکه شما خب بازی رو به هم زدی یه بار. Europe is loaning the money to Ukraine. They get their money back. No, in fact, to be frank, we paid 60% of the total default, and it was through, like the US, loans, guarantee, grants, and we provided real money. To be clear. حالا البته آخر ویدیو یه خورده بیشتر صحبت میکنیم که چه کارهایی از ترامپ همیلتونی هست، چه کارهایی جکسونی هست، چه کارهایی نیست. ولی این دوتا رو گفتم. یکی دیگه هم که اسمش خیلی زیاد میاد وقتی درباره دنبال رفرنس میگردم برای سیاست خارجی ترامپ، مونروه. میگن دکترین مونرو رو دوباره ترامپ داره پیاده میکنه. میراث مونرو رو آورده وسط. اینم به نظرم یه نگاهی بهش بکنیم. جیمز مونرو این پنجمین رئیس جمهور آمریکا میشه. وقتی رئیس جمهور شده که 2 سال قبلش در کنگره وین جمع شدن قدرت‌های بزرگ اروپایی، نظم جدید دنیای بعد از ناپلئون رو در واقع طراحی کردن که آره دیگه شاه‌ها و سلطنت و اینا برگرده، امپراتوری‌های قدیمی، کارهای صمیمی، دوباره برگردیم به همون نظمی که قبلا داشتیم و نذاریم دوباره یه جایی مثل فرانسه انقلاب بشه. خب این کار رو توی اروپا کردن که می‌دونیم بعد از یه مدتی به هم میریزه، انقلاب‌ها در اروپا یکی شروع میشه. اون طرف دنیا یه اتفاق دیگه‌ای در جریانه. در آمریکای لاتین موج استقلال خواهی راه افتاده. مکزیک و آرژانتین و شیلی و اینا یکی دارن از این پادشاهی‌های استعماری جدا میشن و اروپایی‌ها حالا که خیالشون از داخل قاره راحت شده، یه نگاهی دارن میکنن به مستعمره‌های قدیمی اونور دنیا، ببینن که چه کنیم اینا رو دوباره بتونیم بگیریم زیر سلطه خودمون. اینجا آقای جیمز مونرو میاد میشه رئیس جمهور آمریکا، با یک پیام واضحی هشدار میده به اروپایی‌ها که نیمکره غربی مال ماست. شما اینجا دیگه کاری نداشته باشیم. جای استعمار نیست. آمریکا مستقل شده، کشورهای دیگه هم همینطور. ما اجازه نمیدیم شما دوباره برگردین اینجا. این دکترین مونروه. این پیام مونرو یعنی این که آمریکا داره اولین بار خودش رو تثبیت میکنه به عنوان یک قدرت جدیدی در دنیایی که هنوز زیر سلطه امپراتوری‌های قدیمیه. آمریکایی که هنوز 40 سالش نشده صداشو بلند میکنه جلوی روسیه، اسپانیا، فرانسه و بریتانیا. روسیه تزار الکساندر سربلند ناجی اروپا برنامه داره اینور پیشروی بکنه. بریتانیا مستعمراتی داره در آمریکای جنوبی و مرکزی. بیش از همه اینا اسپانیا اینا هستن. توی این دنیا رئیس جمهور آمریکای تازه متولد شده به کمک وزیر خارجه‌اش جان کوینزی آدامز میاد اول خطاب به کنگره در سخنرانی سالانش، بعدم با یه تغییراتی در واقع همون متن و یه خورده ورژن ملایم‌ترش رو خطاب به کشورهای اروپایی، به سلطنت‌های ریشه‌دار اروپا میگه که دور باشین از این منطقه. خیلی مهمه، به عنوان ابرقدرت اینو بهشون نگفت، به عنوان یک کشور نوپا اینو بهشون گفت. مترنیخ دربارش صحبت کردیم توی کنفرانس بیان. مترنیخ واکنش نشون داد که اینا وحشی ان، از یک کشور وحشی مثل آمریکا انتظاری جزئی نمیره که این حرفا رو بزنه. از اون طرف در آمریکا ولی میگفتن بعضی که نه این درسته، این همونی که ما پدران بنیانگذارم از اول دنبالش بودن، خیلی نزدیکه به اون. حداقل یک بخشی از این دکترین که روی اینه که آمریکا در اروپا مداخله‌ای نداشته باشه، اینا خیلی نزدیک به موضع‌گیری‌های واشنگتن که حالا میگن در طول زمان پخته‌تر هم شده. یعنی انگار دکترین مونرو یه ورژن پخته‌تری از اون بیانیه‌ای که گفتم واشنگتن نوشته بود، بیانیه بی‌طرفی نوشته بود، این پخته‌تر شده ی سیاست خارجی واشنگتنه. ولی حالا این که پخته‌تر شده این هست یا نیست کاری نداریم. این دکترینیه که جا افتاد در آمریکا که آمریکا در درگیری‌های اروپا دخالت نمی‌کنه و از این طرف هم آمریکا اجازه استعمار تازه در قاره آمریکا رو نمیده.
با مستعمرات قبلی ما کاری نداریم، ولی دیگه اینجا در نیمکره غربی که ما هستیم دیگه اینجا کسی دیگه خیالاتی نداشته باشه. و این دکترین مونرو رو در هر دوره‌ای یه جوری خوندن و یه جوری تفسیرش کردن، روی قسمتش بیشتر تأکید کردن. اول بیشتر روی اون بچه از استعمار جلوگیری کنیم و نمیدونم قدرت‌های اروپایی بیشتر نیار مداخله بکنن در آمریکای لاتین و از این جمهوری‌های تازه استقلال یافته حمایت بکنن و اینا تأکید کردن. قرن 19 این تفسیر رایج از دکترین مونرو تقریبا همین موند، مخصوصا وقتی فرانسه اومد مکزیک و اختلافات ارضی با بریتانیا پیدا شد، اینا ارجاع میدادن به این. اواخر قرن 19 دکترین مونرو نماد ضد امپریالیسم بود. بعد تئودور روزولت که اومد یک چرخشی کرد آمریکا توی همون تفسیر دکترین مونرو، رفتن به سمت چیزی که بعداً بهش گفتن preemptive defense، مداخله پیش دستانه، دفاع پیش دستانه، preemptive intervention در آمریکای لاتین. این کارا رو کردن، منتها اینم بردن در همون چارچوب دکترین مونرو تفسیرش کردن. یعنی گفتن که ما داریم دخالت میکنیم، ولی نه به خاطر اینکه ما آدمای اهل دخالتی هستیم، ما که مداخله‌گر نیستیم، ما نمیخوایم مجبور شیم مداخله کنیم، برای پیشگیری داریم مداخله میکنیم. این کشورهای آمریکای لاتین اگر نتونن خودشون امور خودشون رو اداره بکنن، شرایطشون بی‌ثبات میشه. بی‌ثباتی باعث میشه که یکی بیاد استعمار کنه، مداخله کنه. پس ما برای اینکه جلوی اونو بگیریم مجازیم که مداخله پیشگیرانه بکنیم. یا بعد رفتن یه مرحله جلوتر گفتن اصلا ما باید بیایم گمرکات این کشورهای آمریکای لاتین رو بگیریم دستمون که اینا بتونن بدهیاشون رو به اروپایی‌ها بدن مدیریت کنیم، وگرنه دخالت اونا زیاد میشه. یه نقش پلیسی آمریکا برای خودش در قاره درست کرد در زمان تئودور روزولت اول قرن 20 با ارجاع به همین دکترین مونرو، و در نتیجهش مداخلات متعددی داشت ایالات متحده در آمریکای مرکزی و دریای کارائیب که خیلی پرهزینه بودن، همیشه هم به نفعش نمیشد. یعنی سر همین که هزینه ها بالا رفتم اتفاقا رو کردن به گفتمان دیگری، یعنی دوباره انزوا طلب ها حرفاشون خریدار پیدا کرد. بعد این دکترین مونرو ادامه قرن 20 دیگه تو فاز جنگ سرد و اینا خیلی کسی اعتنایی بهش نداشت، دنیای دیگری بود و شرایط دیگری داشت و سیاست‌های دیگری بود و اینا. 2 سال پیش 200 سالگی دکترین مونرو بود. بعد گفتن که تو این 200 سال از این دکترین استفاده شده، تهاجمات رو باهاش توجیه کردن، مداخلات و تغییر رژیم رو، این کارهایی که CIA در قاره آمریکا میکرد، همه اینا رو میگم با دکترین مونرو توجیه میکردن. ولی بعد نگاه بهش عوض شد. 2013 جان کری که وزیر خارجه آمریکا بود گفتش که دکترین مونرو مرده دیگه. ولی ما امروز میبینیم که نه، نمرده، نه تنها زنده است بلکه دربارش صحبت میشه. آدمایی که حداقل در ترامپ دور اول در ادمنستریشن اون موقع خیلی مهم بودن، خیلی با صدای بلندتر صحبت میکنن درباره دکترین مونرو. روسیه که حمله کرد به اوکراین، دولت بایدن خود اینطوری بود که وای تجاوز نظامی به خاک دیگران شد، نظم دنیا به هم خورد و اینا. سندرز بعدم سخنرانی کرد که آقا پوتین هر چی شما میگین هست، ولی شما فکر نکنید که ما خیلی فرق میکنیم. تو این 200 سال گذشته طبق دکترین مونرو ما هم همین رفتار رو داشتیم در نیمکره غربی. کارمون همین بود. چارچوب سیاست آمریکا هم همین بود. For the last 200 years our country has operated under the Monroe Doctrine, embracing the principle that as the dominant power in the Western Hemisphere, the United States has the right, according to the United States, to intervene against any country that might threaten our alleged interests. That's United States policy. And under this doctrine, the United States has undermined and overthrown at least a dozen countries throughout Latin America, Central America and the Caribbean. حرفی که باز اون موقع ممکن بود مثلا آدم بشنوه بگه چه حرفیه، اغراق و اینا، ولی الان دیگه با سیاست‌های اعلامی ترامپ داریم خیلی واضح‌تر می‌بینیم که اینطوری هست. فارغ از این که تفسیرش چی و اینا، این ارجایی که بهش میدن معنی داره برای جامعه. یه معنیش هم اینه که دوران خوب برمیگرده آمریکا، به خاطر اینکه اون موقعی که آمریکا از جنگ‌های اروپا دور بود، era of good feelings بود، دوران خوشی بود. فدرالیست‌ها از دور خارج شده بودن، آمریکا تقریباً تک حزبی بود، دعوای داخلی و درگیری سیاسی و اینا نبود. اصلا مونرو میگن به جز یک رأی همه آرای الکترال رو گرفته بود و اینا، داخلی اتحاد و یک پارچگی، از خارج هم نه تهدیدی نه چیزی. بر همین یه خورده این وایب خوب رو هم داره. حالا وقتی ترامپ میگه خلیج مکزیک خلیج آمریکاست، گرینلند مال ماست. I have a message tonight for the incredible people of Greenland.
We strongly support your right to determine your own future. And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need Greenland for national security and even international security. And we're working with everybody involved to try and get it. And I think we're going to get it. One way or the other, we're going to get it. کانال پاناما دست ما باشه اینا. To further enhance our national security, my administration will be reclaiming the Panama Canal, and we've already started doing it. It was given away by the Carter administration for $1, but that agreement has been violated very severely. We didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back. ریشش همینه. همونطوری که وقتی ضمناً یا صراحتاً چراغ سبز نشون میده به روسیه که در حوزه نفوذ خودش یا به چین که در حوزه نفوذ خودش کارهای مشابه بکنه یا سیگنالایی میده که من واکنشم مثل واکنش رئیس جمهورهای دیگه آمریکا نیست، اینم داره شاید به همون جا برمیگرده. حتی اگر واکنش ترامپ رو ببینیم که به روابط کشورهای آمریکای لاتین با چین چطوریه، به روابط تجاری اینا، متوجه میشیم که اینم باز با اون آمریکای مونرو مخصوصا در ورژن تدی روزولتش همخوانی داره، بسیار همخوانی داره و شبیه. همه اینا یعنی چی؟ یعنی با نگاهی که ما به تاریخ آمریکا داریم میتونیم بفهمیم که چرا میگن یه سری از تصمیمات و ایده‌های ترامپ یه ترکیبی از این سه تا سنت مهمه در آمریکا، از جکسون پوپولیسم و بدبینی به نخبه ها و اینا رو گرفته. برای همینه که نهادهای بین‌المللی رو مزاحم میدونه، قراردادهای چند جانبه رو به هم میزنه، ملی گرایی و منافع مردم عادی آمریکا و اینا رو شعار برجسته کمپینش میکنه. از همیلتون حمایتگرایی اقتصادی و جنگ تجاری رو گرفته، این جنگ تعرفه هایی که باهاش از صنایع داخلی آمریکا محافظت بکنه و به نفع اونها کار بکنه از اونجا میاد. و از مونرو هم نگاه سنتی به سیاست خارجی آمریکا، یعنی اینجا در نیمکره غربی آمریکا حرف اول رو میزنه و ما دخالت خارجی ها رو اینجا تحمل نمی کنیم. همونطوری که مونرو 2 قرن پیش به اروپا هشدار داد، ترامپ هم سعی کرد چین رو از آمریکای لاتین دور نگه داره و سیاستش رو در منطقه تهاجمی تر کنه. People have to respect you or you cannot be a leader. اینا دونستنش به نظرم کمک میکنه واقعا که بفهمیم سیاست آمریکا چطوری کار میکنه. فارغ از اینکه کی در صندلی ریاست جمهوری باشه، 2 تا اصل مهم هست در سیاست آمریکا: عملگرایی و انعطاف پذیری. اینو که بدونیم، اون وقتی نگاه کنیم به این شکل طرز فکرهای متفاوت، بعد ببینیم در دوره‌های مختلف چطوری سیاست میتونه کاملا عوض بشه و ما همچنان میگیم این آمریکاست، همچنان همون رژیم، همچنان همون حکومته، منتها سیاست‌های کاملا متفاوتی رو میتونه در پیش بگیره، به خاطر اینکه فکر میکنه هر لحظه مثلا این سیاست، یا نه که حالا همه ملت فکر میکنن دیگه، میبینیم چطوریه، ولی گروهی که به قدرت میرسن فکر میکنن این مسیر بهتریه، بتونن اینطوری ببرن و حتی در یه دوره بتونن سر موضوعهای مختلف ائتلاف‌های متفاوت درست بکنن. کلینتون رو مثلا یه مثال خیلی جالبه، میگن که کلینتون رو سیاستش رو نگاه کنی، همیلتونیا و ویلسونیا انگار با هم ائتلاف کردن و صندلی جلو نشستن، پاشون رو گازه، هر دو هم نظرن که گازشو بگیریم بریم، اختلافشون سر فرمونه که کدوم وری بریم. جفرسونیا عقب نشستن و از این مزیت سرنشین بودن استفاده میکنن و همش قور میزنن که سرعت زیاده، اشتباه پیچیدی، اونوری بهتره، اینوری برو. کنجکاو اگر هستید یه مقداری به تاریخ آمریکا و رئیس جمهورهای آمریکا و اینا، ما پلیلیست مفصلی داریم، حتما توش یه مقدار وقت بگذرونید. بازم به آمریکا برمیگردیم.